در نماز خون جروح و قروح معفوه در حدی که صاحب عروة و جماعتی فرمودن مع السیلان و مشقت الازاله. اما روایاتش مطلقه، بعضی روایاتش وقت مقیداتش هم مثبته این تقیید نمیشه. لحاظه احتیاطی، یعنی اگر میتونه لباسشو عوض کنه برای نماز و حرج براش نیست که لباسش که خونی نباشه یا کمتر خونی باشه، جماعتی فرمودن واجبه. به نظر من یک احتیاطه، اگر اشکال نداره. بعضی روایات چند تا چیزی که معفو در نماز نجس خون، اما در نماز معفوه که خون جروح و قروح یا جروحه